سلام دوستان، من مهرداد هستم. اینجا کانال شف که امروز میخوایم با همدیگه یکی از استریت فودای محبوب هند رو یاد بگیریم. چیزی ماسالا پاو. امیدوارم که درستش بکنید و لذت ببرید. بریم سراغ مواد اولیش که یه خورده مثل همه غذاهای هندی پر از ادویه است. دوستان، اینجا کانال شف بیکه. ما اینجا قصد داریم که بهترین رسیپی ها و پرطرفدارترین رسیپی ها رو به شما آموزش بدیم. یه مجموعه کامل از تمامی غذاهای فست فودی، غذاهای دسرا، غذاهای اقوام مختلف، کشورهای مختلف، هندی، ژاپنی، امریکایی، غذاهای ایرانی. اگه دوست دارید که این رسیپی ها رو داشته باشید، حتما کانال ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای جدید براتون نوتیفیکیشن بیاد. اگرم دوستانتون علاقه‌مند به آشپزی هستن، حتما ویدیوها رو باهاشون شیر بکنید. به پلیلیستمون سر بزنید، انواع و اقسام پلیلیستا رو داریم. بریم سراغ مواد اولیه‌مون. خب اینجا من خامه دارم، پیاز نگینی خورد شده، فلفل دلمه‌ای خورد شده، جعفری ساتوری شده، ریز شده. ادویه هامون چیه؟ ادویه هامون پودر انبه، زیره، زنجبیل به همراه دارچین، فلفل قرمز، پودر پاپریکا و پودر تخم گیشنیزه. سیر دارم که پوست کندم و ساتوریشون کردم، پنیر پیتزا، کره به همراه نمک، گوجه هایی که پوست کندم و تخمشو گرفتم و خوردشون کردم به همراه شیر. یک مقدار نون باگت هم نیاز داریم. این غذا میتونه یه غذای فوق‌العاده باشه واسه ویژیتریانا. یادتون باشه که خیلی پرطرفدار توی هند. شما هم حتما درست بکنید و لذت ببرید. بریم ادامه کار. خب کارمون رو با سسش شروع میکنیم. یه مقدار شیر میریزم داخل ظرفم. خامه رو داخلش میریزم. انقدر باید هم بزنیم که قشنگ یه دست بشه. بعد پنیر پیتزا دارم، پنیر پیتزامو بهش اضافه میکنم. 1 دقیقه تا 1.5 دقیقه داخل مایکروویو باشه با ماکسیموم قدرت سسمون آماده میشه. خب موادمون رو باید تفت بدیم. کرم رو داخل تابه گذاشتم، آب شده. با پیاز شروع میکنم. خب سیر نمیخواد زیاد تفت بخوره، همینه که بوش در اومد گوجه هاتون رو بهش اضافه کنید. خب ادویه هامون رو اضافه میکنیم. گیشنیز رو اضافه میکنم. میتونید یه کوچولو آب به موادتون اضافه بکنید چون نونامون نیاز داره. من یه کوچولو آب میریزم. یه مقدارم نمک اضافه کنم. آماده است که نونای باگتمو که اینجوری خوردشون کردم
به موادم اضافهشون میکنم. میذارم یه ذره حالت سرخ بشه و یه خورده اون حالت برشته طور بشه، آبش یه خورده کشیده بشه. میرم که بریزم تو کاسم. اون سسم که اول ویدیو زدم توی مایکروویو آماده است که بریزم روش و سروش کنیم. خب سسمون آماده شده، غذامون هم آماده شده. برم غذامو بکشم که بیایم با هم دیگه سروش بکنیم. اینم از جذاب خوشگلمون. اینم از چیزی ماسالا پاو که امیدوارم درستش بکنید و لذت ببرید. یه غذای هندی، یه استریت فود فوق‌العاده پرطرفدار. امیدوارم شما هم درست بکنید و لذت ببرید، مخصوصا کسایی که میخوان از مرغ و گوشت استفاده نکنن. حالا میتونید یه خورده ابتکار عمل هم داشته باشید، خودتون هم یه چیزایی بهش اضافه کنید. یا کسایی که خیلی دوست دارن میتونن تیکه های گوشت یا تیکه های مرغ خیلی ریز بکنن و بهش اضافه بکنن. مثل همیشه یادتون نره که ما رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو بزنید، حتما ویدیو رو اگه دوست داشتید لایک بکنید، شیر بکنید ویدیو رو. تو کامنت ها هم اگه سوالی داشتید بپرسید. مثل همیشه یادتون نره که خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.